کمی بیش از یک سال پیش یک تحول بسیار تعیین کننده در علم پزشکی اومد و رفت و همه دنیا رو قال گذاشت. شاید هم همه دنیا قالش گذاشتن. در حالی که واقعا خدایی درستش این بود که کل جایزه های نوبل رو جمع میکردن، یه دسته میکردن، همه رو میدادن به دستندرکارای این جهش علمی. نوبل قبلی ها هم پس میگرفته میدادن به اینا. این تحول عظیم رو اولش یک دانشمند عظیم از سپاه معرفی کرد. تمام دانش فنی این بخش کاملا ایرانیه. این توضیحات درباره دستگاه تازه اختراع شده شناسایی و اعلام وجود ویروس کرونا در محیط‌های مختلف، دستگاهی کاملا ایرانی که محققان و نخبگان بسیجی کشور اون رو اختراع کردند و امروز با حضور فرمانده کل سپاه رونمایی شد. و این دستگاه خیلی مهمه دیگه، الان باید همه بریم تو آماده باش شنیدن که یهو با شنیدنش کسی سنکوپ نکنه. فرمانده کل سپاهش نوازشان آوردن رونمایی بکنه. تو هر جمله هم 6 دفعه میگن که دستگاهش کاملا بومیه، کاملا بومیه، کسی فکر نکنه جای دیگه گرفتیم، کسی فکر نکنه مثلا تو سطل آشغال یه کشور دیگه پیدا کردیم. اینا میتونه در فاصله 1.5 متری تا شعاع 100 متری. سبکو همینطوری مرزهای دانش بشری رو جابجا میکنی و میذاری میری؟ میتونه در فاصله 1.5 متری تا شعاع 100 متری. ویروسی وجود داره، کسی ویروس داشته باشه رو بتونی شناسایی بکنی؟ مشابه دستگاه شناسایی مستعان تا الان در هیچ جای دنیا ساخته نشده. خب این یکی رو راست میگه، یعنی کم گفت که زیاد نگفت، باید میگفت در هیچ جای دنیا، هیچ وقت دیگه هم ساخته نخواهد شد، چون باقی کشور دنیا که سلامی ندارن بیاد براشون مستعان افتتاح بکنه. حرکتی نمیکنه، یعنی به سمت آنتن بشقابی نمیاد. اینکه بعد از یک سال چی شد رای دوری نرفته، همش به صورت پیشرفتای فوق تصور نظام در زمینه پزشکی همجوری دور خورده برگشته. یکیش واکسن استنشاقی مال نسل بعد از مستعانه، یعنی این دیگه خیلی تماشاییه. همین، یعنی اون پاندمی که یک سال و نیمه همه مسائل دنیا رو تحت شعاع قرار داده، همینجوری پس پس تموم. یعنی فایزر و آسترازنیکا و آکسفورد و جانسون اند جانسون همه یه طرف، این پیس پیس یه طرف. خب سری بردیم ببرید تو مذاکرات برجام، نشونه طرف مقابل بدیم، بگین اگه همه خواسته های ما رو اجرا بکنی از همینجا شروع میکنیم تا نفر آخر جمعیتتون رو، نفری دو تا از این پیس پیس ها میذاریم و تمام.